خب دوستان، همونطور که گفتم اومدیم سراغ آنباکس این هندزفری بیسیم خوش قیمت و کیفیت متوسطی هم داره. هندزفری بیسیم باسمن آی10 مکس که تقریبا قیمت مناسبی داره که از دیجی کالام خریداری شده. آنباکسش رو اومدیم انجام بدیم. کاور قشنگی هم داره که طرح آیپاد هم هست، آیپاد شرکت اپل. خب باکسش در میاریم، یه دونه کاور پلاستیکی داره و شارژر و باکس هندزفری. اینه که یه دونه کابل کوتاه که من همیشه با این کابل مشکل دارم. میکرو یو اس بی هم از کابلش و یه دفترچه راهنما که اینا رو باش کاری نداره، میذاریم کنار و میریم سراغ خود هندزفری ببینیم که کیفیت ساختش چجوریه. کیفیت ساخت کاور هندزفری یا همون باکسش یه ساخت متوسطیه. من چراغی هم مشاهده نمی کنم. اکثر این هندزفری ها یه دونه چراغ هم باید داشته باشه برای شارژ کردنش، ولی من چراغی نمی بینم توی این. و اینکه تقریبا یه مقدار از ایرپاد بزرگتره و مشخصه که فیکه و اصل نی. چرا الان چراغش روشن شد. میبینی که چراغ آبی و قرمز هم داره، چشمک میزنه. ولی همین که یه مقدار بزرگتره یه مقدار تو ذوق میزنه، چون اکثر کسایی که از این طرح هندزفری استفاده میکنن دوست دارن که خیلی شبیه به ایرپاد اپل باشه و زیاد مشخص نشه که فیکه. خب ممنون که این آنباکس هم مشاهده کردین. دمتون گرم.